سلام، به ویدیو امروز من خوش اومدین. خب امروز داریم میریم دبی، احتمالاً دیره و اینا، جای اولد و قدیمی. کلا اینجا قسمتی از دبی که اصلا هیچ تبلیغی دربارش نمیشه و یه جوریه که حس نمی‌کنی واقعا دبیه، ولی دبیه. من نمیدونم، انقدر به تبلیغات اعتماد نکنید. خب ما الان بر دبی هستیم و حالا اینجا بازار اونجوری شده. البته این قسمتی که الان ما اومدیم بیشتر کامپیوتر و لوازم کامپیوتر و نمیدونم اینجور چیزاست. ببینید اینجا همونطور که بهتون گفتم، حالا اینجا وسایل دوربین و ایناست. اینجا کامپیوتر و کیبورد و اینم که دستگاه پرینت و اینجا هم پر از آدمای هندی و اینا، کلا شلوغ خلوغه اینجا. بچه اینجا یه چیزایی نوشته دیسکو پیدا کردیم. میگیم اینجا چرا دیسکو نداره؟ یه بادیگارد واسه بود درش لباسای مشکی میپوشن. بالاخره با در واقعیت دیدم مردم اینجا خیلی ترسناکن. چرا؟ چجوری بهت بگم، همه بهت خیره شدن با یه تیپ و اون با اینکه اینجا خانوم و اینا هم هستن غیر از ما. نگاه الان اینا رد شدن، اینا خانوم بودن هستن. نمیدونم اینجا بیشتر مردم هندی هن. حالا ما همیشه دلم میخواست به هندی بگیم نمسته، ولی سخته این کار، رومون نمیشه. احساس میکنی توی هندی الان داری. میخوایم یه راهی پیدا کنیم که بریم سوار ابره بشیم. ابره فکر کنم یه قایقاییه که از این ور بردوبه میره به اون ور، یعنی از روی دریا در واقع رد میشی. فکر کنم نفری هم 1 درهم هزینه حالا از این ور رفتنش. اینجا داریم از خیابون رد میشیم. برای اینکه رد بشین بعد صبر کنین که چراغ چیزش سبز بشه و یعنی فکر کنم اگه یکی ببینه میتونه جریمه کنه، یعنی پلیس منظورمه. اینجا هم که یه سیتی سنتره. اومدم توی همون سیتی سنتر و الان توی کرفورم. نمیدونم واقعا چیز خاصی نمیخوام، فقط همینجوری تا یهو یکی نگاه میکنه میترسم. اینجا سری گوشیمو خاموش میکنم، ادامه میدم به راهم. نمیدونم، شایدم گیر ندن، شایدم گیر بدن، نمیدونم. فقط استرس میگیرم وقتی اون یکی اینجوری داره بهم نگاه میکنه موقعی که من دارم فیلم میگیرم. میدونی بعدیش اینه که من اینجا اصلا توی این مدتی که دبی بودم اصلا هیچ دوستی هم نتونستم پیدا کنم و معمولا کسی رو ندارم که با هم دیگه بریم جایی. الانم که همش چیزای ولنتاینی گذاشتن، این کوچوله‌ها رو شکلاتش گذاشتن 12.5 درهم، اینا بزرگتر 36 درهم، اینا 34. خب میبینم چی توشی. مطمئنم هیچ یوتیوبر ندیدین که همه عمرش همه ویدیوش بیشتر توی کرفور باشه و واقعا من خسته شدم از اینجا گشتن. نه عاشق باشم. همه مردم ببین میان دبی چقدر کارا خفن میکنن، میرن کافه، میرن رستوران، میرن تفریحات. اینجا هم لب دریا که لب ساحل در واقع یه قسمتی ساختن که بتونی توی شب هم شنا کنی و اینجا روشن و علامت گذاری شده و اینا. جالب بود. اومدم الان یه بیچ ساحلی که برای در واقع شنا در شب ساخته شده. اینجا مثلا گفتن که تا کجا میشه شنا کنی و چیز هم دارن، لایف گارد، از این آدم که میان نجاتت میدن. و الان که البته هوا سرده واقعا و داره بادم میاد و هیچ چیز هم قطعا نیست توی آب. خب من دیگه دارم میرم خونه و شما ادامه ویدیو رو در واقع روز بعد رو میبینین. 2000 years later.
وای من قیافم خوابالوده انگار. سلام، الان روز آخریه که من دبی‌ام و پرواز دارم عصر، ولی الان ظهره. اومدیم که برن بیرون بچرخیم که سیتی سنتر و اینا تا وقت بگذره و بعدش هم برم فرودگاه. الان ولنتاین نزدیکه. نگاه این عربی خیلی عجیبه. فالنتاین عربی عجیب نیست؟ فالنتاین بریم دوباره دستشویی میگردیم. نگاه چه چیزای مجبورم چه بلاگ بگم، ولی هرچی میگشتیم نبود. حالا اونجا از دور یه چیزی دارم میبینم، ببینیم چیه. دستشویی مردونه است این بر. نگاه کنید چه کافه خوشگلی. میشه بریم؟ خیلی باحاله. داریم میریم این قسمت فود کورت. احتمالا همینجا دیگه غذا میخوریم و دیگه بعدش برم فرودگاه. من بچه بودم همش میرفتم اینجا ماجیک پلنت شهر بازی و خیلی وقت بازی نمیکنم. معلومه پوینت نوشته قیمتش اینجوری فکر کنم باید کارت بکشی که بفهمی، مگه نه؟ نمیدونم قیمتش چجوری. نمیدونم. البته اینجا به نظرم کوچیک‌تره نسبت به اونایی که من بچه بودم میرفتم. خیلی زیاد چیزی نداشت. KFC هاردیز، اونور مکدونالدز بود. مثلا غیر از اینجا قسمت دیگه هم بود که رستوران‌های چیکار می‌کنی؟ رستوران‌های یکم چیزتر بود، این فست فود و اینا همش نبود. اون دفعه که اومدیم اینجا غذا هندی گرفتم. یه سری غذای چینی و نودل و اینجور چیزا هم هست اینجا، ولی ما تا حالا نخوردیم. اگه بخوای امتحان کنی، یعنی من خوردم قبلا ولی آدم خوشش نمیاد دیگه، به طب ما نیست خیلی. نمیدونم. یه رستوران اسم فیشن چیپس داره، خیارشور رو اینجا چی داره، 8 درهم یه دونه خیارشور برده. اینم اپ مکدونالدزه که شما اگه نصبش کنید با هر بار خرید میتونید یه سری امتیاز بگیرید که حالا یا تخفیف بهتون میده یا میتونید یه چیزایی مجانی با خریدتون بگیرین. برنامه‌ای که داشتم تونستم بگیرم. معمولا ساندویچش با نوشابه و سیب زمینی 26 درهمه، برای من کرده بود 17 درهم. دیگه اینو گرفتم. حالا اگه برنامه‌شو نصب کنید مثلا کلا آفرهای مختلف میتونید بگیرید. بعد هر بار که خرید میکنید مثلا کد اون چیزو نشون بدید که توی گوشیتون برنامه رو نصب کردید، بعدش بهتون امتیاز میده. این امتیازا که جمع میشه دیگه حالا مثلا یه سری تخفیفا شاملتون میشه. البته اگه تا حالا ندیدین اینا ساندویچای حالا مثلا مکدونالدز که خیلی حالا همه جا معروفه و خیلی فکر میکنن وای ما تا حالا نخوردید رو میخواد بخورید. واقعا چیز خیلی زیادی رو از دست نمیدید. خیلی به این فکر نکنید که تا حالا نخوردید. یه بعدی که داره ساندویچ اینجا اینه که نه خیارشور داره نه گوجه نه هیچی، همینجوری باید بخورید. ما باز اومدیم اینجا سابوی، گفتم این دفعه قشنگ نشونتون بدم که چجوری انجام میده نونو. اول اینجا انتخاب کن از اینجا چجوری میخوای، بعدش دیگه حالا مثلا بستگی داره از توی منو چی انتخاب میکنی. حالا این چند تا ساندویچ های جدیدشونه که اینجاست دیگه. حالا میذاره اگه پنیر هم بخوای میذاره توی نمیدونم فره مایکروویو نمیدونم چیه. بعدش دیگه حالا میاد که سری چیزایی مثل سبزیجات و اینا میذاره، انتخاب میکنی میذاره. کوکیز داره میبره بذاره تو به چه جالب. جایی هم که دارن این نمیدونیم چی و حالا اینم انگار مثل پیاز سرخ شده است، گوجه، حالا چیزا خیار و آنیان. این فیلم دروی چی میشه؟ کپسیکوم. بگو تو، من نمیتونم. کپسیکوم میگیره میره. هالوپینو همیشه هالوپینو میشه.
دیگه از این بازار اومدیم بیرون چون که دیگه من پرواز داشتم و حرکت کردیم سمت فرودگاه. مرسی از اینکه این ویدیو رو دیدین. تا ویدیوهای بعدی، خدافظ.